میسوالیتی عزیز سلام. امروز می‌خوایم باهاتون راجع به اسپویلرها صحبت کنیم. وقتی که یک هواپیما با سرعت در حال حرکته و میخواد اقدام به نشستن کنه، حتی بعد از فرود اومدن و لمس سطح باند، به دلیل اینکه هنوز نیروی لیفت روی بالها وجود داره، هواپیما هنوز میخواد به پروازش ادامه بده. بنابراین نمیتونه ارتفاع رو کم کنه. برای همین کم کردن نیروی لیفت اولین کاریه که یک خلبان برای فرود باید انجام بده. که این کار با استفاده از اسپویلرها امکان پذیره. اسپویلر از فعل اسپویل گرفته شده و به معنی خراب کننده و فاسد کننده است. اونها صفحاتی هستند که روی بال هواپیما قرار دارن و با بالا اومدنشون از سطح بال جریان هوای روی سطح رو به هم میزنن و به این ترتیب نیروی لیفت نمیتونه به وجود بیاد. بهمون بگین تا حالا موقع لندینگ باز شدنشون رو دیدین یا نه؟ و اگه میخواین در مورد آیرودینامیک هواپیما بدونین به سایت bestpilot.org سر بزنین.